दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सार कर गई है زن داداش حالا عکس من و شما تنهایی با هم. آره برادر تو هم با زن داداشت عکس بگیر. من یه دقیقه دیگه میام. تو چی داری میگی؟ من نمیخوام باش عکس بگیرم بوی مشروب میدی. آروم حرف بزن میشنوه. یه عکس دیگه ساکت باش بگیره. حالا عکس من با زن داداش. بسته دیگه بابا چقدر عکس نگاه میکنی؟ واسه چی اینقدر خودتون اذیت میکنی؟ من نمیتونم دیدنه این عکس رو ول کنم. خاطراتم بهشون وصله. خیلی از خاطراتم. برای چی با خودتون اینطوری میکنین؟ هیچ فایده‌ای نداره فقط اذیت میشین. هیچ وقت فکرشم نمی کردم که برادر تنی من اونقدر اذیتم کنه، اونقدر برام درد سر بسازه. پیش میاد بابا. همونی که آدم بیشتر از همه بهش اعتماد میکنه همون فریبش میده. بعد مامانم هنوز فکر میکنه تقصیر گردن منه. البته منم اونقدر محبت نمی کنم که مانی میکرد. ایشون 2 پسر داشت که بهش محبت کنن، اما من فقط مادرمو داشتم. من محبتمو با کی تقسیم میکردم؟ بابا شما رو که اینطوری میبینم خیلی اذیت میشم، خیلی قصه میخورم. لطفاً با خودتون اینطوری نکنین، لطفاً. اون اتفاق باعث شد که نبودن یه آدم زندگیمو جهنم کنه. با اینکه مادرمو دارم اما هیچ وقت نتونستم بهش خدمتی کنم که اونم منو دعا کنه. اون فکر میکنه من بدم. فکر میکنم مادرم با همین فکر از دنیا میره و من با همین درد تو دنیا میمونم و آخرتم عذاب میکشم. اون آدم همه ما رو خیلی اذیت کرده، مخصوصا شما رو. اما بابا همه چی درست میشه، باور کنین. من مطمئنم مادر بزرگم میفهمه که حق با شماست بابا. تازه شاید دلشون با همون صاف بشه. آره مطمئنم همینطور میشه انشالله بابا. میدونی اون روز چه اتفاقی افتاد؟
این خیلی تبش بالاست. من که دارو آوردم. دکتر میگفت که تا خوب بشه یکم طول میکشه. دکتر خیلی خیلی خوبیه، نمیخواد اینقدر نگران باشی. حالا از ازدواج با من پشیمون نشدی؟ این سوالو من میخواستم از شما بپرسم. تو چی فکر میکنی؟ شما به خاطر یه دختر مجبوری اینطوری زندگی کنی؟ شما اینطوری دووم نمیاری. من با تو دووم آوردم و مطمئن باش با تو هم میمیرم. من تصمیممو گرفتم. تصمیم؟ چه تصمیمی؟ تصمیم گرفتم سندادشتون هر کس رو انتخاب کرد با همون ازدواج کنی. چی گفتی؟ تو چی گفتی؟ شما منو ول کن لطفا. چطوری ولت کنم؟ به خاطر تو من از همه گذشتم. من زندگیمو میکنم اما نمیتونم شما رو تو این حال ببینم. فایزه آبش چرا زیاد شده؟ فایزه دخترم، چرا نفس نمیکشه؟ فایزه جان، فایزه عزیزم، بلندش کن ببریمش بیمارستان. تو باید با اون زن بدجور در بیافتی هرچی هم که بشه. اما این دفعه من طعم بردن و از اون میچشم. چی شده؟ حالتون خوبه؟ چیزی نیست، خوبم. یکم استرس دارم. فشار خونت خوبه؟ ها؟ خوبم، ربطی به فشار خون نداره. فشارتون رو بگیر. نمیخواد، گفتم که خوبم. فقط استرس دارم، خوب میشم، نگران نباش. فائزه تا الان کجاست؟ هرچی زنگ میزنم خاموشه. فائزه پیش مادرش مونده. پیش مادرش؟ چی شده؟ حالشون خیلی بده؟ حالش خوبه. خب خیلی ساده است. وقتی مادر و دختر برای عروسی عجله داشتن، حالا بعد عروسی دلشون برای هم تنگ شده. فائزه هم یه دونه است. خب معلومه دیگه مادرش خیلی دلش براش تنگ میشه. شما درست میگین. به هر حال اگه بهش زنگ زدی نمیخواد بگی برگرده. بذار این روزا پیش مادرش بمونه. باشه. ببینم شما حالتون خوبه دیگه، نه؟ چای بیارم براتون؟ نه، میخوام یکم بخوابم عزیزم. الو؟ کجایی عزیزم؟ از کی دارم زنگ میزنم؟ موبایلم خاموش شده بود، نفهمیدم. الان زدم بهش، دوباره روشن شد.
حال مادر چطوره؟ هیچ وقت راجبش چیزی به هم نمیگی. حال مادر بد نیست. عادت نداره بعد من تنها زندگی کنه. برای همین. خب برای همین میگم که بیارشون اینجا. خب تو چیزی خوردی؟ آره بابا، خوراک داشتیم، همونو خوردم. میخوای چیزی برات بیارم؟ برای چی بیای؟ چون که دلم برات تنگ شده. منم دلم برات تنگ شده. فردا میام دیگه. عزیزم فردا خوبه، اما امروز بدون تو چی کار کنم؟ آهای آقای تابش، خیلی رومانتیک شدی یا؟ خب گوش کن، فردا خودت نیا، من میام دنبالت. باشه؟ باشه، خداحافظ. دوست دارم. باید یکم آروم می شدی. من فقط اومدم حالتون رو بپرسم. شنیدم عروسم اومده بوده پیشتون. عجیبه. دختریو که نمیشناسید اجازه دادین بیاد پیشتون. باهاش حرف زدین. از دستش غذا خوردین. مگه بهتون چی گفت؟ نه لازم نیست انقدر عصبانی بشین. من فقط اومدم بهتون بگم که تا جایی که میشه از اون دختر دور بمونید. یه جوری نباشه که زندگیمون به باد بره و شما هم بیفتین تو این اتاق و جون بدین. ببین طاهره، من زندگیمو کردم. هر طوری که زندگی کردم حداقل الان خیالم راحته که بعد از من یکی هست برام گریه کنه. اما به نظرم تو به یه جای خودتو رسوندی که هیچ کس برات گریه نمی کنه. شما درباره من اینطوری فکر میکنی؟ خیلی خوب، پس من امروز همش دعا میکنم که خدا انقدر به شما عمر بده، انقدر بهتون عمر بده که همه خوشیای منو ببینید. با چشمای خودتون ببینید این جمله‌ای که گفتین هرگز اتفاق نمیافته. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بابا شما هیچ وقت برای من وقت نداری. آها، وقت برای تو؟ همه ی وقتای من برای تو دختر قشنگم. پس اینو تمومش کنید دیگه. تو به این چی کار داری بابا جان؟ بگو. من میدونم دیگه فائزه جای منو برای شما میگیره.
واسه چی؟ تو دخترمی، برای چی باید فائزه جای تو رو بگیره؟ تو دختر مایی و دخترمون میمونی. داشتم ازتون باج احساسی میگرفتم. اوه، باج احساسی، اونو که راحت میتونی ازم بگیری. کارتو بگو دخترم. بذارید من برم دیگه. همه دانشگاه دارن میرن، فقط 10 روزه. کجا میرم؟ بابا من که بهتون گفته بودم میریم تور پاکستان. تو هیچ جا نمیری، همین که گفتم. بابا لطفاً. دخترم، آخه الان دیگه کی تو این خونه مونده؟ تو هم که بری این خونه دیگه آدمو میخوره. مگه حالا کی از این خونه رفته؟ آره. اگه خواهر رفته زن داداش اومده. یعنی چی؟ همه اینجان. خیلی خوب دیگه بحث نکن، برو از مامانت بپرس، بعد حرف میزنیم. از مامان پرسیدم، به هم اجازه هم داده. مادرت هم که اجازه داده. حالا دیگه چی میتونم بگم عزیزم؟ پس برم. برو. مرسی بابا. خواهش میکنم. خب الان برم. الان پرواز داری؟ باید چمدونم هم ببندم. بفرمایید ببندید. گوش کن، این خدمتی که میکردی رشوه بود؟ بله. ای شیطان. نه، ببین، من از دستت نمیخورم. فائزه رو صدا کن. اینجا نیستن، رفتن خونه مادرشون. دروغه. اون نرفته، اونو فرستادینش. من نمیدونم که خودشون رفتن یا فرستادنشون. من فقط همینو میدونم که اینجا نیستن. صداش کن. چطوری صداشون کنم؟ من حتی خوب نمیشناسمشون. خوب که چی؟ برو به اربابت بگو که من هیچی نمیخورم. تا وقتی که فائزه اینجا نیاد من هیچی نمیخورم. ببینید، این وظیفه من نیست. وظیفه من فقط خدمت به شماست. اینا کارای من نیست. پس از اینجا برو بیرون. برو بیرون. شما چی فکر میکنی؟ خوردن یا نخوردن شما برای کسی فرقی داره؟ تا امروز به جز پسرتون هیچ کسی حال شما رو از من نپرسیده. اگه الانم غذا نخورین هیچ فرقی برای کسی نمیکنه. فرق میکنه. فرق میکنه. وای خانم بزرگ، فرق میکنه. فرق کرد. آقا خانم بزرگ. ای بابا چی شده؟ تو رو خدا زود باشید. خانم بزرگ غذایی که میخواستم بدم و پرت کردن و با چاقو میخوان خودشونو زخمی کنن. چی؟ مادر جان چی شده؟ مادر بزرگ میخواستن خودشونو زخمی کنن. این دیگه چه فیلمیه؟ مادر جان از اینجا برو. برو تنها بذار. مادر جان این کارو نکنید، این چاقو رو بده به من. دختر کجاست؟ شاید فائزه رو میگن. من برو الینا رو صداش فرستادم. کن. بجو. فائزه مادر، اینه هاش اومد. دارین چی کار میکنین مادر بزرگ؟ داشتین چی کار میکردین؟ تو کجا رفته بودی؟ هیچ جا نرفتم، همینجا هم پیش شما. الان خوبین؟
باورم نمیشه. آره. من فکر میکنم فائزه مادر بزرگو جادو کرده. منم موندم. به هر حال خوبه. نشونه خوبیه. من خوشحالم. آره نشونه خوبیه. اما من هیچ وقت تو زندگیم ندیدم حرف بزنن. اما الان خیلی خوب حرف میزدن. انقدر خوب که انگار هیچیشون نیست. انگار مریض نیستن. آره اما مریض که هستن. به فائزه گفتم حواسش باشه، ممکنه بهش آسیب بزنه. اما من دلم میخواد زود خوب بشن. میخوام داستاناشونو گوش بدم از زبون خودشون. خیلی زود. این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. اینو ببین، این همون گلوله است که به بابات خورد که بعدش نتونست پا به اون خونه بسره. تو باید هر اذیتی که کردنمون رو تلافی کنی. هر اذیتی که کردن. به هر حال تو نباید میذاشی فائزه خونه مادرش بمونه. مگه شما خودتون نگفتین که بریم حال مادرش رو بپرسیم؟ مگه گفتم که بذار فائزه خونه مادرش بمونه؟ مادرش مریض بود، خب تنها هم بود. مادر منم 22 ساله که مریضه، تنهاست و تنها افتاده توی اتاق. من متاسفم طاهره. آخه مامان من بعد از این همه سال داره با یکی حرف میزنه. من میخوام همینطوری بمونه، بخنده، حرف بزنه. هنوزم فکر میکنه که من مقصرم، در حالی که همه تقصیرها گردن مانی بود. من میخوام که این حقیقت رو مادرم بفهمن طاهره. این نمیخواد با خواهرت ازدواج کنه. برای چی نمیخواد؟ از یکی دیگه خوشش میاد. از یکی دیگه خوشش میاد؟ یعنی چی؟ ماما شما چی میگید؟ آخه چطور ممکنه؟ تو مانیو خیلی خوب میشناسی. اگه نخواد با یکی ازدواج کنه قبول نمیکنه. برادرت مشروب خوره، مست میکنه. با اینکه همه اینا رو میدونستم گذاشتم خواهرم با برادرت ازدواج کنه. ببخشید زنده داشت، باور کن نمیخواستم که اینطوری بشه، اما خب چی کار میکردم؟ راستش من اصلا از اسما خوشم نمیومد. حالا خودتون فکر کنید، وقتی آدم از کسی خوشش نیاد اون هیچ وقت نمیتونه ریسک کنه با یکی مثل من ازدواج کنه. تو هیچ وقت خوشبخت نمیشی. زندگی یه دختر رو نابود کردی. زندگی دختر رو نابود کردم؟ من؟ عجب. زن داداش من هیچ وقت باهاش حرفم نزدم. آها، شما فقط برای این عصبانی هستین که یه ارث خیلی گنده از دستای خواهرتون پرید. من همه رو فهمیده بودم که نیت شما چیه. نیت من خیر بوده. من راستشو بهت گفتم. خواهر من خیلی حساسه، ممکنه بمیره. خب بمیره، من چی کار کنم؟ اما نمیذارم تو هم زنده بمونی.
من از این چیزا نمیترسم زنده داشت. نه یا جلو سلیمان. ای بابا زنده داشت، وقتی شما تصمیم گرفتی جون منو بگیری، دیگه اینکه جلو بیام یا برم عقب چه فرقی میکنه؟ خیلی پشیمون میشی سلیمان. ای بابا زنده داشت، نشونه گیری شما حرف نداره. اینجا چه خبره؟ من فقط اومده بودم حرف بزنم، بگم به خواهرم گفتم، اما برادرت یه رفتار دیگه کرد، به من بی احترامی کرد، دستم رو گرفت. مانی تو چی کار کردی؟ مانی تو میگم نمی‌دونی چی کار کردی؟ به من بگو. گفتم یه منو ول کن، دست دخترم بردار، ولم کن. بگو چه خبره؟ بگو. مانی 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 گوش کن. کراواتتو ببند. فائزه تو چرا انقدر کراوات دوست داری؟ میدونستی پدرم هم همینطوری بود. وقتی میرفت سر کار کراواتشو من میبستم. ای کاش میدونست که چقدر دلم براش تنگ شده. میگن آدما بعد از مرگم جایی نمیرن، مخصوصا پدر و مادر. منم همین فکر رو میکنم تابش، که بابا همینجا پیش منه همیشه. بسه آبگوره نگیر. پدر مادر من پدر مادر تو هم هستن. حالا میبینی که ایشالله هیچ وقت نمیذارن کم بودی حس بکنی. من برم، دلم برات تنگ میشه. خدافظ. خدافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو فائزه. بله مامان. بیا دخترم، با پدرت صحبت کن. الو بابا. بابا من همینجا توی این خونه، جایی که شما مجبور شدی بری بیرون، جایی که هیچ وقت مامانو قبول نکردن، با همون آدما. من بهتون قول میدم که انتقام همه چیزو بگیرم، انتقام ارسیه رو هم میگیرم، انتقام همه لحظه هایی که شما توی سختی گذروندین. بابا حرفامو میشنوید دیگه. فائزه، الان به مادر بزرگ نگو که سلیمان زنده است. باشه مامان، نگران نباشید. من بهشون گفتم که بابا دیگه توی این دنیا نیست. کار خوبی کردی، وگرنه احساساتی میشه به همه میگه. من خودم به موقعش سلیمان رو میارم پیششون. باشه؟ مراقب خودت باش. تلفن رو قطع میکنم. خدا حافظت.
دارم جمع میکنم. خیلی لباس گذاشتم تا هر روز با یه لباس جدید ازم عکسای خوشگل بگیری. باشه، من بعدم بهت زنگ میزنم، کار دارم. خداحافظ. فکر کنم تماس مهمی داشتی. ببخشید که مجبور شدی به خاطر من قطع کنی. نه، شهریار زنگ زده بود. اونم داره میاد سفر. تو چقدر خوش شانسی. هر وقت بخوای یکی رو میبینی و هر وقت بخوای میتونی بیرونم بری. آره، همه اینا به خاطر مامان و باباست. اونا هیچ وقت برای هیچی جلومو نمیگیرن. دوتاشون خیلی بهم اعتماد دارن. اگه دخترها پیشرفت کنن بیشتر از همه مامان باباها افتخار میکنن. اعتمادشون این حسو بهمون نمیده که دختریم، مگه نه؟ آره، میبینی اگه یه پدر مادر دیگه ای بودن هیچ وقت نمیتونستم بهشون بگم که شهریار رو دوست دارم. در مورد شهریار بازم بهم بگو. تو به من 1 ساعت وقت بده، انقدر برات تعریف میکنم که سرت گیج بره و خودت بهم بگی خسته شدم. پس دیگه. پس حالا بیا بشین اینجا و همه چیزو واسم تعریف کن. واقعا؟ باشه. خب از کجا شروع کنم؟ ما تو دانشگاه همو دیدیم. اولش خیلی با هم دعوامون میشد. خیلی منو اذیت میکرد. همیشه اعصابمو به هم میریخت. چی شده؟ به چی دارید نگاه میکنید؟ چرا میخوای منو اذیت کنی؟ از اذیت من چی بهت میرسه؟ به خاطر همین داروها حالتون بهتر شده؟ نه، از این داروها بهتر نشدم. از این داروها اتفاقا دارم مریض میشم. اینطوری نیست خانم بزرگ. دارید درمان میشید، برای همین حس میکنید حالتون بهتره. ببین، من باید از این اتاق برم بیرون. نفسم میگیره تو این اتاق. میخوام برم بیرون. برو عقب. ببرش کنار اینو. من میتونم از این اتاق ببرمتون بیرون. واقعا؟ بله واقعا. ببین، اگه پول زیاد میخوای من بهت میدم. خودم. فقط منو از اینجا ببر بیرون. من پول نمیخوام. کار من فقط خدمت کردن به شماست. اگه حالتون بهتر بشه من حتما از اینجا میبرمتون بیرون. باشه. سر قبر مانی میخوام ازش عذرخواهی کنم. ازش مراقبت نکردم. میخوام منو ببخشه. مادر بدون من چی کار کرده؟ مادر گریه نکنی. چی کار کرده؟ مادر گریه نکنید لطفاً. باشه اینجا رو نگاه کنید. مادر ببینید. مانی مادر بزرگ. مادر خواهش میکنم چشتون رو باز کنید. مادر بزرگ چش شده؟ दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.